أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درس السوم حرفي استفاله. حرفي استفاله چند تا و کدام هایند؟ حرفي استفاله 21 تا و این هایند. یعنی بغیر از همین 7 حرف استعلا و دیگر 21 حرف دیگر همش چی هستند؟ حرفای استفاله. حرفای استفاله چخیل خوانده می شوند؟ زبان را با پایان فرآورده آواز را باریک کرده خوانده می شود. یعنی ما چخیل مثال یعنی زبان را با پایان می فراریم و آواز را باریک میکنیم. خب چخیل که ما گفتیم که مثال در حرفای استعلا وقتی که همین 7 حرف با الف بیان پره خوانده می شوند، زبان بالا برداشته می شود، مثال دهان پره میشه میخونیمش. اما حرفای استفاله هم همین خیلی است. یعنی وقتی که همین 21 حرف دیگر با الف یکجا بیان و حرکت زبر داشته باشند، پس ما زبان رو پایان میکنیم و باریک میخونیم. چخیل این مثالش رو نگاه میکنیم. نگاه کنید حرف نون چی است؟ یکی از حرفای استفاله است. استفاله نگاه کنید چی هم است؟ با الف آمده است. با الف که آمد چی می شود؟ حرکت زبر داشت. چی خوانده می شود؟ باریک. و نگاه کنید با پایین باریک کرده خوانده می شود. باریک یعنی با نوپره یعنی می خونیمش. چی نوپره؟ یعنی نگاه کنید با الف آمده. در اینجا ما چی می خونیم؟ ناس نمی خونیم. برای چی؟ ناس. مثال لین ناس، لین ناس. برای آن چی؟ برای آن که این حرفی استعلا نیست. اگر این حرف استعلا می بود پس ما این را چیکار میکردیم؟ پره میخوندیم، یعنی ناس میخوندیم. اما این باشد حرف استفاله است، پس چی میخونیم؟ ناس، لین ناس، لین ناس. نگاه کنید لین ناس، لین ناس. مثل که بعد حرف نون همین الف مثل او نمی بیاد آوازش. مثل چی می بیاد؟ مثل که در بین حرف او و حرف ا یک حرف دیگه می بیاد که آواز یاوی می باید. نگاه کنید لیناس، لیناس. مثل حرف ا، حرف ا، حرف ای که در زبان تاجیکی و روسی است. ا ا ا لیناس، لیناس. این مثال دیگرش. حرف میم حرف استفاله است. بعد از یعنی الف با حرف میم یکجا است و میم حرکت زبر دارد. چی میشد؟ فی السماء، فی السماء. اگر حرف استعلا اگری می بود پس چی میخوندیمش؟ فی السماء، فی السماء یعنی پره میخوندیم. فی السماء. اما این باشد حرف استفاله است، پس ناپره میخونیم و باریکش میخونیم. چی؟ فی السماء، فی السماء، فی السماء، فی السماء. نه حرف ضا، حرف ضال چی است؟ حرف استفاله است. نگاه کنین اینه حرف استفاله است. با الف آمد چی میخونیمش؟ ناپره. قذاب، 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 قذاب. اگر حرف استعلا بود چی میخوندیم؟ قذاب، قذاب، قذاب. اما این باشد حرف استفاله است، پس ما ناپره میخونیمش و زبان رو پایان میفراریم و باریکش میخونیم. چی؟ قذاب، قذاب، قذاب. انشالله امیدوارم که فهمیده باشد که یعنی استفاله یعنی باریک خواندن چخیل است و پره خواندن چخیل است. انشالله امیدوارم که درس را فهمیده باشید. جزاک الله خیرا و بارک الله فیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.